شدن دندون یا تحلیل لثه بیماریه که در اثر کاهش بافت پیرامون دندون بروز میکنه و ریشه دندون نمایان میشه. عفونت لثه رو میتونیم به عنوان یکی از مهمترین علتهای این مشکل دونست. زمانی که باکتری های طبیعی موجود در دهان بیش از اندازه تکثیر بشن، در وهله اول باعث التهاب لثه میشه و اگر تشخیص و درمان نشه به تدریج باعث کاهش استخوان محافظ دندون میشه و عفونت لثه بروز میکنه. دندون ها اگر کاملا هم سالم باشن ولی مراقبت کافی نشه ازشون، باعث میشه که لق بشن و بیفتن. بیماری عفونت لثه یک بیماری موذیه که دارای علائم دردناکیه و زمانی بروز میکنه که بیماری تا مرحله زیادی پیشرفت کرده. استعمال دخانیات علاوه بر عفونت لثه میتونه علائم بیماری رو تا مدت‌های طولانی پنهان نگه داره. هدف از درمان مشکل حذف باکتری‌ها و عوامل بیماریزاست. اساساً تکنیک درست مسواک زدن در مورد لثه‌ها توسط دندون پزشک‌ها توصیه شده و زمانی که تشخیص داده شد مبتلا شدیم به عفونت لثه، باید 3 تا 6 ماه مرتبا به پزشک مراجعه کنیم و روند پیشرفت بیماری بررسی بشه. و در آخر هم تکنیک درست مسواک زدن روزی 2 بار و دست کم 2 دقیقه توسط دندون پزشکا توصیه شده. همچنین عفونت لثه یک علائمی داره که اون هم خونریزی لثه است. خیلی از بیمارا تا مدت‌های طولانی دارای خونریزی لثه هستن ولی به پزشک مراجعه نمی‌کنن. زمانی به پزشک مراجعه می‌کنن که یا دندونشون درد می‌کنه یا آبسه کرده. ولی باید بهتون بگم که خونریزی لثه موقع مسواک زدن به عنوان یک زنگ خطره و باید مهم تلقی بشه. و اگر در افراد خانواده‌تون کسی دچار این مشکله، باید جدی تلقی بشه. با ما همراه باشید، برمیگردیم.